سلام دوستان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت خانم دکتر احمدی هستیم. ایشون یک تجربه ماورایی خیلی خوب دارن و یک تجربه نزدیک به مرگ کوتاه. کامنتی گذاشته بودن زیر یکی از ویدیوهای ما و انقدر اون کامنت ریپلای خورد که ما ازشون خواهش کردیم که در برنامه ما حضور پیدا کنند، چون تجربهشون بسیار جذابه و ما آماده ایم تا گوش بدیم که چه اتفاقی برای ایشون افتاده. خانم دکتر، ما در خدمت شما هستیم. حضور تک تک شما مخاطبین عزیز سلام عرض می‌کنم. امیدوارم این تجربه من برای شما جذاب باشه. من یه تجربه خیلی کوتاهی از تجربه نزدیک به مرگ داشتم. یک روز اردیبهشت بهاری میشه گفت بود، تقریبا حدودای سال 76 به بعد، شاید من 22 سالم بود اون موقع، و یه کاری داشتم انجام میدادم که یه ذره خستگی و اینا تو وجودم بود. رفته بودم پیش مادرم تو آشپزخونه که داشت آشپزی می‌کرد. مشغول صحبت شدیم. بعد ایشون از زخم دست برادرم میگفت و که یه زخم برادرم داشت، میگفت دستش آره خیلی بدجور زخم شده و همینجور داشت توضیح میداد. بعد مادرم یه لحظه رفت بیرون که یه سبدی رو برداره بیاره، در همین حد. مادرم که رفت، من احساس کردم حالم خیلی دگرگون شده. حالم یه حال عجیبی داشتم، یعنی دیگه همون لحظه احساس کردم این حال خیلی فرق داره با اینکه مثلا یه درد خاصی باشه، یه مشکل خاصی باشه، مثلا سردردی باشه، نمیدونم. اینا نبودش. از یه شکلی که دیگه به من میگفت باید بری، یعنی رفتنی بودم. همونجا اتفاقا با خودم گفتم مرگ که میگن انقدر نزدیک و از رگ گردنم بهت نزدیک تره، پس واقعا اینه دیگه، من دارم میرم. حتی فرصت صدا زدن مادرم هم نداشتم. خلاصه دیدم یه چیزی حالت مورمور از پایین پام شروع شد و منو داشت مثل شبیه گردابی با خودش میبرد. این مورمور تا قفسه سینه رسید و من دیگه هیچ احساسی از محیط اطراف و پیرامونم دیگه نداشتم. رفتم تو یک فضای دیگه، یه جای دیگه، اصلا یه فضایی که اصلا شبیه به این فضایی که بودم نبوده. اصلا چیزی که من اون فضا قرار گرفتم یه جنگل بود، یعنی اینجوری میتونم بگم که یه جنگل بود، جنگلی که یه درختایی توش بوده که من تو این دنیا نظیرش رو ندیدم. بگم خیلی زیبا و شگفت انگیز نه، یه جنگل معمولی، ولی خب درختاشو من ندیدم. حداقل خودم تا الان که سرچ میکردم میدیدم جایی که رفتم همچین درختی رو ندیدم با برگه های گرد سبز پررنگ و تمیزی بی‌نظیر و خورشیدی که از لابلای این درخت‌ها داشت تلألؤ می‌کرد. من روبروم نگاه می‌کردم، ولی در عین حالم اشراف داشتم به خودم، به پشت سرم، به شرق و غربم، حتی به پایین پام که رو زمینم نبودم، ولی اینکه مثلا نمیدونم چجوری این حس رو بگم، ولی انگار که بودم ولی زمینی من نمی‌دیدم. بعد اونجا حتی لباسم یه لباس مثلا بلند گلگلی بود، حتی آستیندار، اینا همه یادمه. یه روسری هم سرم بود. من اون لباسا رو اصلا تو چیز خودم نداشتم، نه الانم تا حالا اصلا من همچین لباسی رو ندیدم نداشتم. و از قضا یه سگ، یه حیوان مثلا بگم خونگی، من اصلا علاقه به حیوان خونگی نداشتم، ولی من دلیل اینو اصلا نمیدونم. یه سگ کوچیک فرمانبر، یعنی بیشتر بگم، که اونجا کنار من وایستاده بود. من هیچ حس ترس یا غریبگی با این سگ نداشتم و انگار فکر کردم انگار مثلا انگار یه احساس حیوان خونگی برای من داشت. این سگم منو نگاه میکرد و حالت له له زدن که من منتظرم تو مثلا هر چی بگی من اطاعت کنم، برم چیزی از این محیط اطراف میخوای من برات بیارم. خلاصه تو همین فضا بودم، با تعجب اطرافمو نگاه میکردم که اینجا کجاست و حتی به اینجا که من چرا اینجام نرسیدم. فقط داشتم با تعجب اطرافمو نگاه میکردم. بعد دیدم که حس کردم، یعنی حس که نه واقعا این شکلی بود، منو انگار مثل یک توپی که گوله کرده باشن پرت کردن از یه تونلی به بیرون. و حتی اون سر خوردن اون لحظه آخر رو حتی حس کردم. و وقتی از این تونل در اومدم، یه تونل خاکستری بود، تونلی از نور و اینا نبود، من اونجا نوری ندیدم. بعد وقتی اومدم برگشت که خوردم، نمیدونم چرا ولی فقط گفتم، گریه میکردم که چرا منو مثلا برگردوندین، چرا منو صدا زدین. حالا من صدایی نشیدم ولی همش اینو میگفتم.
و به پهنای صورتم اشک می‌ریختم. انگار تو این دنیا که اومدم حس کردم یه زنجیر به پام زدن. یه مثلا خیلی سنگین، احساس سنگینی عجیبی داشتم. از اون طرف مادرم میگه من رفتم بیرون، همش چند ثانیه هم خب طول نکشید، یه بیرون رفتن، یه چیزی برداشتم و اومدن. این همه اتفاق برای من افتاد. مادرم میگفت من اومدم تو آشپزخونه، داشتم رد میشدم از کنارت، پام خورد به پات. میگفتم چرا پاتو جمع نمی‌کنی؟ دیدم اصلا نیستی، اصلا نیستی. و سر و صدا کرد. آبغن داشت درست میکنم. لحظه که من یعنی چشمم باز کردم آبغن دست مادرم که همش نصفش هم ریخته بود. بنده خدا. بعد منم گریه میکردم که چرا صدام زدی و یا چرا مثلا این کار با من کردی. نمیدونم چرا اینو میگفتم، ولی چون اون حس سبکبالی بود و برگشت، خیلی سنگین بود، خیلی عجیب. میگم در حد حس کردم به دست و پای من زنجیر زدن. خلاصه مادرم منو آورد بیرون و بعد گفتم ببین دست منم حتی لمس شده بود، یه دست راستم کلا لمس شده بود انگار. بعد مادرم خیلی ماساژ داد و کم کم برگشت و بعد حتی خواستم منو دکتر اینو ببرن که من اصلا گفتم نه، شرایط جسمی حس میکنم خیلی خوبه و خیلی بهتر از شاید خیلی حس خوب. اون روز کلا من حس میکردم حس خیلی خوبی دارم به لحاظ جسمی، شرایط جسمی خیلی خوب بودم. خلاصه این تجربه این شکلی بود. این چیزی که مهم بوده تو این تجربه برای من این که مرگ واقعا نزدیک، واقعا نزدیکتر از اون چیزی که من حتی بخوام مادرمو صدا بزنم، حتی بخوام به مادرم بگم که بله مثلا شما بیا و من دارم میرم، من دیگه رفتنی و رفتنم حس کردم. چون شهادتین من گفتم، من قشنگ شهادتین رو اول تکرار میکردم، مثلا تا حتی یادم تا امام پنجم حتی تو ذهنم مرور کردم. این تکرار که نه، تکرار میگم منظور مروری، چون وقتی هیچی نداشتم، همه اینا به سرعت شاید چند صدم ثانیه بود و من بلافاصله مثلا میگم اصلا از اون محیط خارج شدم، از این محیط رفتم. و مرگ به همین راحتیه و مرگ به همین سادگیه و مرگ خیلی نزدیکه و اینو واقعا از این تجربه هم همیشه انگار یه تجربه است برای من و من میدونم که مرگ خیلی نزدیکه. بعد اگه یه تجربه دیگه بوده که دوستان خیلی دوست داشتن و کامنت گذاشتن، من تو یکی از کامنت ها نوشته بودم تجربه خودم که برای خودم هم جالب بود. بازم اینم تو فروردین اردیبهشت اتفاق افتاد، سال 86 بود. 5-6 ماه از فوت برادر من گذشته بود و من پدر مادرم میخواستم برم مکه. اونجا شما تو روستایی که ما هستیم رسم بر این بود که موقع رفت یا حتی و موقع برگشت میرن سر خاک امواتشون، فاتحه میخونن و مثلا چیز. حالا برادر من که دیگه 5-6 ماه مرده بود، انگار دیگه واجب تر بود که پدر مادرم برن سر خاکش و همراهای ما که خانواده خودم بودن و اونا هم از روستای ما فکر کنم یه 15 تا 16 نفری هم می‌خواستن برن حج و عمره. اونا هم هر کدومشون یه تعدادی اومده بودن. به هر حال روز شلوغی بود تو قبرستون و ما هم رفتیم مثلا سر خاک برادرمون و پدر مادرم خیلی بیقراری می‌کردن، ما هم به همون نسبت بیقرار بودیم برای برادرمون. و من یادمه که دیگه اومدم من دم در قبرستون وایسادم و منتظر بودم که پدر مادرم و اقوامی که با اونا هستن یا همه برگردیم که بریم سمت اتوبوسایی که منتظرن حجاج و حاجی‌ها رو ببرن. خلاص من دم در وایساده بودم، بعد منتظر واده خودم بودم. نگاهم به نگاه یه خانومی خیره شد. بی تفاوت بودم چون خب زیاد بودم، اون همه تعداد خیلی طبیعی. مثلا به فاصله شاید 10 متر کمتر بیشتر من نمیدونم دقیق، ولی خب من دم در اون آرامگاه وایساده بودم و این خانم یه لحظه نگاه من به نگاه اون خانم خیره شد. این روز گذشت و مثلا شما فکر کنید مثلا شاید یه شنبه نامی بوده، یک شنبه‌ای بوده، بعد 3 شنبه الی 4 شنبه من شنیدم این خانم فوت کرد. برام سوال بود این خانم حالش خیلی خوب بوده، چی شد؟ مثلا چرا فوت کرده؟ دیگه اونایی که میشناختنش دور بریای ما میگفتن نه این خانم 1 سال بود که سرطان داشت، درگیر سرطانش بوده و الان 1 ماهی هم تو کما بوده. تو چجوری اونو دیدی تو قبرستون؟ گفتم به هر حال من دیدمش، من چه میدونم. بعد حالا برمیگشتم فلش بک زدم به اون نگاهش و اون لحظه‌ای که من اون نگاهمون به هم افتاد، دیدم اون خیلی با حسرت داره به همه نگاه میکنه. همه در حال برگشت بودن و ایشون یه جایی رو برای خودشون وایستاده بودن و از اونجا تکون نمیخوردن. این قشنگ تو ذهنم هست و حتی الان با اینکه چندین سال ازش گذشته
اون حالت چهرهش، لباس خاص خودش که مو نمیزد با اون چیزی که من همیشه، مثلا حالا همیشه که نمیدیدمش ولی خب میدیدمش، یه خانم بوده که مثلا خانم جلسه‌ای بوده تو روستا، جوری نبود که خیلی ناشناس باشه، من به هر حال اونو میشناختم ولی خب دور و دور و سلام احوالی هم نداشتم هیچ وقت، ولی خب میشناختم. مثلا ما دیگه جاهایی مثلا میشد اونو دید، روستا بود دیگه، محیط کوچیکه. به هر حال بعد چند هفته گذشت، من یه بار که رفتم دوباره برای فاتحه سر خاک برادرم، دیدم بچه‌های این خانم دوره قبری رو گرفتن که دقیقاً مادرشون همونجا پایین یعنی پایین پای قبر خودش وایساده بود. و من بعدا فهمیدم که این خانم تو کما بوده و یه لحظه من انگار، حالا روح مثالی میگن یا بدن مثالی میگن، من دیدم و اونجا و اون انگار اونجا، حالا به چه دلیلی نمیدونم، چرا من دیدم و چرا اون اونجا بود، هیچ کدوم از اینا رو نمیدونم. صورت یک رازی تو زندگی من مونده دیگه. همین تجربه بوده که من این خانم رو دیدم و خیلی برام، خودم هم الان که فکر میکنم جالبه، شاید اون موقع نمیدونم نباید انگار میگفتم، نه که یه نیرویی به من بگه نگو، ولی انگار مثلا خیلی عادی بود برام، خیلی عادی جلوه میکرد. ولی الان امروزه با توجه به اینکه مثلا خیلی اعتقادا داره ضعیف میشه نسبت به روح، نسبت به نمیدونم اینکه بدن همینه و بعد مرگم چیزی نیست، این میتونه یه دلیل اثباتی باشه. همونجور که جان هی که فیلسوف انگلیسیه که اینم به بدن مثالی خیلی اعتقاد داره، میگه مثلا یه آقای میتونه تو هند مرده باشه و بدنشو و کسی دیگه نمونهشو مدلشو همون بدن مثالی که میگیم مثلا تو انگلستان رو ببین، و این اصلا چیز عجیبی نیست. اون البته نظریه علمی براش میاره، در پی اثباتش هم هست، تو کتاباش مقالات که بزنم میاد این چیزایی که اون گفته. و ایران هم خیلی کار شده، یعنی تو دانشگاه‌ها این نظریه رو خیلی بهش پرداخت. میخوام بگم منم یه همچین موردی داشتم دیگه، دیدم. امیدوارم که تجربه یعنی به درد بخوری باشه برای اونایی که مخاطبن و دوست دارن مثلا ماورا سر در بیارن و اینا. نمیدونم یه عالی تلنگری. بودش، عالی بود خانم دکتر. یه نکته هم هستش من بگم، لایک کنید ویدیو رو، حتما لایک کنید تا بیشتر دیده بشه. آقای ایمان عبدالمالکی، تجربه‌گر فصل 3 برنامه زندگی پس از زندگی، تجربه مشابهی رو داشتن زمانی که در کما بودن. برادرزاده خواهرزاده‌شون که 2 سال و نیم تا 3 سال و نیمش بوده وارد بیمارستان میشه و بدن مثالی آقا ایمان رو میبینه و میگه که عمو برای من بستنی نخریدی، بستنی پیچی نخریدی. این تو ذهن من مونده بود از برنامه زندگی پر از زندگی تا اینکه من تجربه شما رو شنیدم، تلفنی با هم دیگه صحبت کردیم و دقیقاً تداعی کننده تجربه آقا ایمان بودش. خانم دکتر، شما تجارب دیگه‌ای هم داشتید، کوتاه بودن همشون، امکانش هست بهشون بپردازیم، هر کدوم رو کوتاه و اون تجاربی که بر من صحبت کرده بودی رو اگه امکانش هست برای دوستان عزیز هم بفرمایید. بله اونا خب میگم تجربه، حالا شاید روح از بدن بهش میشه گفت که یکی دو بار برای من پیش اومده. یه بار گفتم مثلا من خیلی حسرت یه دانشگاهی تو خارج رو میخوردم، شاید اون موقعی که خیلی مثلا تو فکرش بودم این اتفاق نیفته، ولی یه بار دیگه مثلا همینجور بعد نماز صبح یه حسرتی تو دلم مونده بود، همینجور بهش فکر میکردم یه لحظه، یعنی به صورت خیلی ناخودآگاه، شاید انقدر این مرز باریک باشه که آدم فکر کنه خوابه، ولی من خوابامو قشنگ میدونم و احتمال رویای صادقم خیلی زیاد دارم و نمیخوام قاطی خوابام بشه. این خواب نبود. حس کردم یه لحظه من از پنجره اتاق وایسادم رو پنجره ما حالت یه تاقچه مانندی داشت، من نمیدونم حالا یه برآمدگیش ذره مثلا بیشتر، اون قدیمی‌تر ساختمونا این شکلی، ساختمون خونه ما قدیمیه و پنجره‌اش حالت یه تاقچه مانندی مثلا کنارش بوده، برآمدگی داشت. من خودم حس کردم و اونجا وایسادم و دیگه متوجه بدنم هم نبودم، ولی یه چیزی که برای من خیلی جالب بود، دنیا برای من به اندازه یک قدم بود، یعنی یک جاده‌ای که انتهاش معلومه، در این حالی که دور بود و نزدیک بود. و انگار من حس کردم میتونم من خیلی راحت از این راهی که البته پر از درخت و شادی و زندگی، یعنی بیشتر میتونم بگم سر زندگی بود، که میشد آدم یه قدم ورداره و تا انتها و تا اون چیزی که تو میخوای و اون چیزی که میخوای، حتی اون دانشگاهی که من میخواستم و آرزوم بود که برم اونجا، اون انگار خیلی دور نبود، خیلی برام نزدیک بود. و دیگه حالا سریع انگار این حالت برگشتم. ولی خب
اون حسی که داشتم، میگم حسرت‌های این دنیای ما شاید مثلا مال دنیای خودمون باشه و یه قدم بری اون طرفتر تو ماورا شاید بری، خیلی اینا دیگه به چشم نیاد. و همه اونایی که مثلا حالا میگه از بدن فاصله گرفتیم، از کره زمین فاصله گرفتیم، کره زمین خیلی مثلا کوچیک‌تر از اون چیزی که ما داریم فکر می‌کنیم، خیلی هر چی دورتر می‌شدن مثلا زمین رو کوتاه‌تر، کوچیک‌تر می‌دن، ریزتر می‌دیدن. حالا میخوام بگم منم یه همچین چیزی رو انگار کنار پنجره اتاق خودم حس کردم، دنیا یک قدمی منه و من میتونم خیلی راحت به همه جا دسترسی داشته باشم. یکیش این بود، یکی هم چند سال پیش بود که من بازم طبق معمول از یه چیزی خیلی انگار دل گرفته و ناراحت بودم و من اتفاقا زیاد آرزوی مرگ میکنم. حالا این شاید چیزی خوبی نباشه، ولی خب میگم شاید من کم طاقتم. و خیلی همینجور دراز کشیده بودم، یه لحظه حس کردم که این داره از بدن جدا میشه و داره میره به سمت یک فضایی تو آسمون، یک دایره مانندی که قوسش خیلی قوس بود، به قول خودم خیلی دیگه دایره بود، یعنی مرز این دنیا و اون دنیا کاملا مشخص بود و من میتونستم انگار داشتم خیلی راحت پرواز کنم به اون سمت میرفتم. و این دنیا با اینکه روز ساعت 3 و 4 بعد از ظهر بود و هوا روشن بود هنوز، و من حس کردم این روشنایی در مقابل اون روشنایی مثل شب و روز میمونه، انگار اونجا قلمرو روز بود و اینجا شب بود. یعنی میخوام بگم انقدر تفاوت داشت. بله، حالا یه تجربه دیگه هم بگم، این حالت مرگ داشت بیشتر برای من چون مرور زندگی رو توش دیدم، ولی اینم متاسفانه بگم حالا خیلی کوتاه بود. من یه بار یه چاقوی رو اشتباهی به جای که بزنم مثلا به تخت گوش زدم به دستم و دستم بدجوری شکاف کرد. من دستم رو با یه دست دیگم پوشوندم و سریع رفتم مثلا حالا سمت گوشویی. من خودش نمیدونم چه بلایی باید سرش در بیارم. تا این زخممو دیدم از حال، یعنی حالت این که از حال من خودم متوجه نشدم از حال دارم میرم، اینا رو من دیگه هیچی نفهمیدم. فقط 2 نفری که کنارم بودن زنداداشان گفتن تو داشتی میافتادی و مثلا برادر منو گرفت که سرم نخوره به زمین و مثلا سرامیک زمین. و من اونجا تجربه مرور زندگی رو انگار داشتم، یعنی انقدر فشرده بود که اصلا خیلی همه چی در هم بود، خیلی فشرده بود و انگار زندگی من از اول که حس می‌کنم از دوران ابتدایی بیشتر، نه از قبلش، و اومد و داشت به سرعت میرفت که باز دوباره من اینجا مثلا بیدار شدم. و اونجا من یادم این صداها، مثلا خاطرات یه لحظه مثلا تو حیات ما یه مراسم یه عروسی برگزار شده بود، من حتی صدای عمم و یکی از اقواممون هنوزم که هنوز تو گوشمه، اون خاطره بوده که مراسم بوده، یعنی واقعا بوده، نه اینکه من حالا توهم بزنم یا بگم فلانه، من شنیدم صدای اینا. ولی خب میگم به قدر این کوتاه بوده که من سریع برگشتم، ولی اونجا خیلی برای من جالب بود که مرور زندگی بود. اون تجربه‌ای که داشتم مرور زندگی توش خبری نبود، رفت و برگشت. یه چیزی که برای من اونجا خیلی مثلا جالبه این که به نظر من به تعداد دفعاتی که آدم میخواد تجربه‌های همین مرگ داشته هر سری فرق میکنه. یه سری مثلا از اول ما داریم مثلا دنیای میبینیم که پر از عذاب و شکنجه است، نمیدونم اون برای چی، بعد براشون یه فرجی حاصل میشه، یا بعضیا فکر میکنن همه چیز خوش و مثلا خوش و گل و بلبل، بعد شاید مثلا اون تجربه هایی که مثلا حالا من اعمال خود آدم، خدا که کسی رو مؤاخذه نمیکنه بی خود و بی جهت، همه اینا بر اعمال خودمون که بازگشتش به خودمون. میخوام بگم اونجوری نیست اونی که میره و اما اول خیلی فرشته و ملائکه و نور و اینا رو میبینه دلیل برای این نیست که این همه رفتار اعمالش پاک باشه و نخواد جواب چیزی رو بده. و اونی که داره عذابم میکشه این نیست که مثلا طرف یک عمل خوب یا شایسته اصلا نداشته باشه که بخواد یه جایی به دردش بخوره. و البته که اینا وزنه‌های سبک و سنگین هم دارن، یه وقتی بدی طرف بیشتر واقعا سنجش مثلا ترازوش میره پایین به طرف اون سمتش. ولی به هر حال میخوام بگم این دنیای یعنی چی بگم، چجوری بهتون بگم، نامشخصیه، مبهمه، هنوز هیچ کی نمیتونه ادعا کنه. من مثلا حتی 10 بار این تجربه رو داشتم و همشون شبیه به هم بودن، من میدونم نقشه اون دنیا چجوریه و بر چه اساس و معیاری پیاده میشه. حتی ما خوابی که از مرده‌ها میبینیم یکی نیست، یه وقتی اونا رو تو حالت خیلی خوب و بهجت میبینیم، یه وقتی میگن نه ما گرفتاریم به دادمون میرسیم، شاید سالهای سال قضیه گذشته باشه ولی اینا میگن مثلا یه خیراتی براشون بدیم که اونا شاید توی مرحله مونده باشه. و اینا میگم به خاطر اون رازآلود بودن اون دنیاست و این ایمان فرده که باید ایمان بیاره. اون دنیا ناشناخته است، دنیا ناشناخته، فقط ایمانی که کمک میکنه که ایمان داشته باشیم به هر خدایی هست
ما باید رفتارمون اصلاح کنیم تا شامل رحمت الهی بشیم. من صحبتام تمام شد. بله درسته، بسیار عالی. خانم دکتر، ما یه دوستی داریم، ایشون مدت‌های زیادی عینکی بودن. پیش دکتر چشم پزشک رفتن تا عمل کنن چشم رو که دیگه عینک نزنن. وقتی که عمل انجام میشد، دکتر گفت بعد از عمل من برات یک سورپرایز دارم. اینم براش جای سوال شده بود که آن دکتر چه سورپرایزی برای من داره. وقتی که عمل تموم شده بود، اینم بگم زمانی که عینک میزد، عینک رو بر می داشت تا 4 متر 5 متر نهایت خوب میتونست ببینه، بیشتر از اون رو نمیتونست ببینه. وقتی که عمل انجام شد، دکتر گفت بیا اینجا، از پنجره بیرون رو نگاه کن. و این بنده خدا میگه که من وقتی از پنجره بیرون نگاه کردم، تونستم میدون اصلی شهر رو ببینم. یعنی شاید مثلا 7-8 کیلومتر فاصله داشت تا میدون اصلی شهر و میگفت ساعت میدون اصلی شهر رو اینجای خودم میتونستم ببینم. و دکتر گفت این حسی که داری، این نگاهی که تو داری، 1 دقیقه بیشتر طول نمیکشه. و میگه تو همون 1 دقیقه نگاه عجیب غریب و به اصطلاح قدرتمندی پیدا کرده بودم. و بعد از 1 دقیقه هم تموم شد و ایشون یه حتی 2-3 ماهی هم دوره نقاهتش بود و حتی بسته بود چشم رو. با یه تغییر کوچیک توسط یه پزشک، چشم تلسکوپی پیدا کرده بود این دوستمون. چشم تلسکوپی یکی از فاکتورهایی هستش که توی تجارب نزدیک به مرگ افراد به دست میارن. با یه تغییر پزشکی، با یه تغییر که توی عمل جراحی به وجود اومده بود، چشم تلسکوپی ایجاد شده بود. کاملا علمیه این مباحث، کاملا علمیه. متاسفانه من نتونستم دکتر رو راضی کنم تا بیاد توضیح بده. ظاهرا برای تمام افرادی که این دکتر عملشون کرده بود این اتفاق افتاده بود و دکتر کاملا بهش قائل بود، ولی خب نتونستم ایشون رو راضی کنم تا بیان جلوی دوربین و ایشون از قضاوت مردم ظاهرا میترسیدن. و میخوام بگم که افرادی که باور نمیکنن به نظر من اشتباه دارن میکنن. تا همین. خیلی ممنونم که حضور داشتید، تشریف آوردید، هرچند بدون چهره بود، دوست داشتیم چهرهتون رو ببینیم، ولی خب این شرط شما بودش. خیلی متشکرم. خواهش میکنم تا انتشار یک برنامه دیگه. خدا نگهدار.